سلام دوستای گلم، آموزش پودینگ زعفرانی با آشپزی‌های معصومه رسولی. 2 لیوان شیر سرد رو داخل ظرفی میریزیم. 45 گرم حدوداً 3 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو بهش اضافه میکنیم و مخلوطش میکنیم. 100 گرم نزدیک نصف لیوان شکر رو میریزیم، میذاریم روی حرارت ملایم مدام هم میزنیم. کمی زعفرون غلیظ بهش اضافه میکنیم. وقتی داشتش غلیظ میشدش به دلخواهم 1-2 قاشق گلاب بهش اضافه میکنیم. میشه آخرش هم 1 قاشق کره ریختش و بعد از حرارت برمیداریم. داخل ظرف هامون یکم از پودینگ میریسیم. بر اساس علاقه یکم بیسکویت خرد شده بهش اضافه میکنیم. کمی هم گردوی خورد شده بهش میریزیم. دوست داشتید میتونید موز هم لابلاش استفاده بکنید. دوباره پودینگ رو به همین شکل میریزیم. لایه ها رو همینطوری پر میکنیم تا ظرفمون پر بشه. من یکم روش آخر کار پودر پسته ریختم. توی یخچالم چند ساعتی بمونه و بعد آماده هستش. میتونید جای زعفرون از وانیل یا حتی کاکائو هم استفاده بکنید. نوش جان.